السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در فضیلتی روز ذی الحجه پیامبر گرامی صلی الله علیه و در فضیلت این فرمودند که ما من ایام العمل الصالح فیهن احب الی الله من هذه الایام العشر. میگه نیست از روزهایی که عمل صالح در همونها دوست داشته تر است به سوی الله از همین روزها در کرده. یعنی که بسیار عملها در نزد الله بسیار دوست داشته تر میشد عملهای صالح در همین روزها. پس صحابه کرام گفتند که یا رسول الله ولا الجهاد فی سبیل الله، گفتند جهاد فی سبیل الله هم که به این برابر نمیشود. فقال ولا الجهاد فی سبیل الله، گفتند که نه جهاد در راه الله به این برابر نمیشود الا رجل خرج بنفسه و ماله فلم یرجع من ذلك بشیء، مگر مردی که برآمده باشد به نفسش و مالش و برنگشته باشد از آن به چیزی، اون در همین فضیلت همین 10 روز ذوالحجه برابر میشه عملی همون. یعنی که یک نفر که در راه جهاد میبرد با مالش و با جانش میخواد شهید میشه دیگه بر نمیگردد، ان حالت گفت بعد به درجه 10 روز ذوالحجه را گفت ثوابش میگیرد که در اون 10 روز ذوالحجه وقتی عمل صالح کرده میشد بسیار درجهش بلند هست. چون در سوره فجر هم آیت یکم دیگه میشه الله قسم به فجر میخورد و لیال عشر، و قسم میگه و 10 روز چی همین ذوالحجه را. و مفسرین از اهل سلف و جمهور همین میگن که همون 10 روز ذوالحجه در نظر دارد. ابن کثیر هم همین راجح میداند. و دیگر که هست در سوره حج هم اومدگی هست که ایام معلومات گفته همین 10 روز ذوالحجه در نظر دارن. و همین ذوالحجه فضیلتش این است که مثلا که روزها ماهای حج در با حساب میخورد که الحج اشهر معلومات، مثلا شوال و ذوالقعده و ذوالعشر من ذوالحجه ماهای حج میدونن. و دیگر درباره فضیلتی که در ماهای ذوالحجه هست روز نحر بگیم که در همون طور میآید. چقدر که در حدیث اومده است که این اعظم الایام عند الله تبارک و تعالی یوم النحر ثم یوم القر، بهترین اعظم ترین روزها نزد الله تبارک و تعالی روز نحر است و روز قر هست. روز قر همراه میگه که بعد روز نحر میاد، به خاطر هم خیلی قرش میگن که مردم به مینا قرار میگیرن. خلاصه اگر که سلف صالح در همین روز 10 ذوالحجه بسیار عملها را زیاد میکردن و دیگر که هست کوشش میکنن که این روزها این فرصت و این یک فضیلتی که هست از دست نرود. گفته فضیلت دیگرش همین است که 10 ذوالحجه که در این 10 ذوالحجه بگیم حج میشود. حج که مثلا که در اونجا انسان ها میرن از گناهاشون پاک میشود که پیامبر گرامی صلی الله علیه و الحج مبرور لیس له جزاء الا الجنه گفت. حج مثلا که مبارک و با خیر و برکت که نیست جزای هم مگر چی است، گفت که مثلا جنت هست. روایت مسلم و بخوردم این ذکرش دیگه هست. خلاصه گفت که در این ماهای حج بسیار عملهایی میشد که الله در این 10 روزی بگیم ذوالحجه بسیار دوست میداره عملهای خیر را. و از جمله که ابن عمر و ابو هریره وقتی که می برآمدن به سوی بازار میگه در روزهای همین 10 روز تکبیر میگفتن تو اینکه مردم به ذهنش بیان و بسیار تکبیر بگن و دیگر که هست مردم به همین چیز مشغول شد. گفته مردم به ذهنشون می آوردن و همون خاطر در این یک تذکیره هست که آگاهی کردن است و الله پاک از این فضیلت این روز و از فضیلت بگیم این ساعت ها ما را محروم نسازد. و در حدیث دیگر اومده است که روایت بخاری هست نیز این میگه روزه همین ذوالحجه کفارت است برای گناه ها و نجات بودن که نگاه بینی است از آتش دوزخ و از گناه ها. و هر کسی که روزه میگیره در راه الله دور میکنه الله روی او را از آتش دوزخ 70 خریفا بگیم 70 سال روی اون از دوزخ دور میکند. و انسانی که در این با روزه میگیرد و این ماه بگیم این روزه بگیم روزهایی که معدود هستند که انگوش شمار هست که 10 روز است در یک سال 10 روز است، این اگر هر نفری که از دست نداد و به فرصت همچون فرصت دانسته استفادهش کند خوش بر حال همون انسان. فضیلتش هم بدست که در این بگیم که قربانی راست میآید و حج راست میآید و دیگر که هست
اون 10 روزی که الله پاک گفت این روز مبارک ترین است که اعمال ها در نزد الله دوست داشته ترین هست، اینها بگیم فضیلت های دیگر راست میاد در این 10 روز. خلاصه گپ گفتن است بالاخره که این 10 روزه کوشش کردن به کار است که از دست نرود و کوشش کردن در کار است که چی مثلا که این در میون فرزندهامون از جمله که پیامبر که مثلا میگه و کلکم راعی و کلکم مسئول رعیتی، روایت بخاری مسلم هست، اینه که خانواده قطعا سر کار کردن با کار این 10 روز که از دست ندیهن این فرصت بگیم این فضیلت از دست ندیهن که با تا سال دیگر کرده الله پاک خودش دونه است که ما میرسیم نمیرسیم. هر روز دیدیم که از جمله از چی انسان‌های بد باشند، چی انسان‌های نیک باشد، چه از فاسق فاجرش باشد، چه از اهل علمش باشد، همش از اینا گذشته ایستند در این روزهای آخر بازتر گذشته ایستند مثلا. و کوشش کنم به کار است که همین عمر کوتاه و یک بگیم زمانی زود میگذشته ما همین فضیلت از دست ندهیم. والله اعلم و علم. السلام علیکم.